به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با آموزش یک پات هولدر جذاب و زیبا و پاییزی. قرار هست با هم دیگه این پات هولدرهای بلوط رو ببافیم، دستگیرهای فوق العاده جذاب و زیبا. این پشت بافت که کار تمیزی هست به این صورت و این هم که روی بافت هست. من اون رو توی 2 رنگ بافتم. حالا رنگ بندی که کاملا سلیقه‌ای هست، میتونید رنگ‌های متنوعی در اون به کار ببرید، از انواع رنگ‌های فانتزی گرفته تا رنگ‌هایی که مناسب فصل باشه. یک بلوط کوچولوی دوست داشتنی و زیبا که میریم با هم اون رو ببافیم. فوق‌العاده آسون و راحت بافته میشه، کار بسیار کاربردی هست. میتونه یه زیبایی خاصی به آشپزخونه‌تون بده، میتونید کادو بدید به دوستانتون. اندازه بافتمون از ابتدای این قسمت تا پایین ترین قسمت بلوط حدود 20 سانتی متر هست برای من، که من اون رو با کانوای چلسی بافت زدم و قلاب شماره 4 و کار فوق العاده زیبایی هست. بریم با هم دیگه اون رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و اون زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و اینکه ویدیوهای من فقط در کانال یوتیوب بارگذاری میشه، پس فقط و فقط ویدیوها رو در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب برای شروع بافتمون ما ابتدا میخوایم قسمت اصلی بلوط رو بافت بزنیم، بخش پایینی کار، بدنه اصلی کار رو بافت بزنیم. برای این کار میایم بافت رو شروع میکنیم، یه گره روی قلاب میزنیم و اینجا شروع به بافت زنجیره میکنیم. 20 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 10 19 و 20 تا زنجیره زدیم. حالا زنجیره اول رو رها میکنیم، از روی زنجیره دوم میخوایم بافت بزنیم. ببینید این 2 تا لوپ اینجا داریم، به این 2 تا لوپ کار نداریم. کار رو یه مقدار که بچرخونید به پشت، لوپ سوم بافت رو اینجا به خوبی میتونید ببینید. میام روی لوپ سوم هر کدوم از زنجیره ها یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. بعدی هم به همین صورت یک پایه کوتاه. ما 20 تا زنجیره زدیم دیگه. زنجیره اول رو که رها کردیم، از زنجیره دوم شروع کردیم به بافت پایه کوتاه ها و تا پایان رج تکرارش میکنیم پایه کوتاه هامون رو. در نهایت ما باید 19 تا پایه کوتاه داشته باشیم. به این صورت دوستان ما پایه کوتاه هامون رو بافتیم، 19 پایه کوتاه داریم. در آخر رج کوتاه آخر رو بافتم، یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و میام از روی همین اولین پایه گندمی رو کامل میگیرم، شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. گندمی کامل گرفته میشه روی هر پایه، یک پایه کوتاه تا پایان رج. در پایان رج ما همون 19 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشیم. خب به این صورت اون رو کاملش میکنم تا به پایان رج برسم. به این صورت رج دوم رو هم به پایان رسوندم. در آخر رج 19 تا پایه دارم و برای شروع رج سوم من میام یک زنجیره میزنم، باز کار رو میچرخونم، از روی اولین پایه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم، روی هر پایه یک پایه کوتاه میزنم. این یک الگوی رفت و برگشتی هست دوستان، به همین ترتیب. خب ادامه میدیم اون رو تا پایان رج، همون 19 تا پایه کوتاه رو داریم. ما باید این الگو رو 18 مرتبه از ابتدای بافت 18 مرتبه اون رو تکرار کنیم. در پایان رج 18 ما همون 19 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشیم. پس میریم کاملش میکنیم. خب دوستان ببینید به این صورت ما 18 رج رو بافتیم. یه دور میشماریم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18 رج رو کامل بافتیم. حالا بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج بعدی یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، اولین پایه رو رها میکنم، از پایه بعدی 2 پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. پایه بعد یک پایه متوسط،
پایه بعد یک پایه متوسط، یعنی 2 تا پایه متوسط بافتم. بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، به این صورت. پس یک پایه رها شد، 2 پایه کوتاه، 2 پایه متوسط و 2 تا پایه بلند. در ادامه 2 بار نخ روی قلاب میام پایه دوبل میبافم. یک پایه بعدی هم یک پایه دوبل، یعنی 2 تا پایه دوبل بافتم. یک زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه دوبل، یک زنجیره، در ادامه 2 تا پایه دوبل میبافم. یک پایه بعدی، 2 و ادامه میدم 2 تا پایه بلند. یک، 2 2 پایه متوسط، یک و 2 2 پایه کوتاه، میام روی پایه آخر یک پایه بست میزنم. به این صورت. حالا بافتمون روی کناره های کارمون انجام میشه. این قسمت میام از روی اولین پایه کوتاه میبافم. به این شکل گندمیش رو میگیرم تا جایی که میشه و از کنار کار شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم و اون رو ادامه میدیم. در واقع دورگیری بافت هست از کنار. خب به این شکل اون رو ادامه میدیم به همین صورت تا آخر این قسمت. خب به این صورت روی هر قسمت یک پایه کوتاه بافتم. روی پایه کوتاه آخر میام یک پایه بست میزنم و اینجا 2 زنجیره میزنم. میام روی اولین پایه یک پایه متوسط، بعدی یک پایه متوسط. این اونجایی هست که ما اون زنجیره ها رو بافتیم. من فقط میخوام گندمیش رو بگیرم. خب به این صورت. پس 2 تا پایه متوسط اینجا بافتم و از پایه بعدی بافت رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه دوبل 15 تا پایه. روی 15 تا پایه هر کدوم یک پایه دوبل میبافم. خب ادامه میدم اون رو 15 تا پایه دوبل. خب به این صورت من 15 تا پایه دوبل که بافتم 2 تا پایه متوسط میبافم. یک و 2 زنجیره میزنم. حالا میام کنار دیگه بافتم رو درست مثل این قسمت میخوایم دورگیری این قسمت رو هم انجام بدیم. میام روی اولین پایه کوتاه که از کنار بافته شده گندمیش رو به این صورت میگیریم، یک پایه بست میزنم. خب و از پایه بعدیش بافت رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. پایه کوتاه هایی که بافته بودیم حالا از کنار بافت میایم روی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. به این صورت دوستان از کنار بافتمون اومدیم یک پایه روی هر کنار کار رو در موقع تمیزکاریش رو انجام دادیم و یک کوتاه بافتیم. حالا از ابتدای بافت روی زنجیره کنار بافت هم به همین صورت یک پایه کوتاه میبافیم. یعنی توی این قسمت بافتمون باز هم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافته میشه. دوستان فقط گندمی ها رو میگیریم.
به این صورت ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. به زنجیره‌ای هم که زده بودیم به همون صورت گندمیش رو میگیریم، یک پایه کوتاه میبافیم و این الگو رو به این شکل ادامه میدیم. خب ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. ببینید به این صورت من بافت پای کوتاه ها رو که ادامه دادم، دوباره قسمت دیگه کار رو، کنار دیگه کار رو هم به همین صورت روی هر پایه میایم یک پایه کوتاه بافت میزنیم. خب به این شکل در میاد بافتمون. پس این قسمت رو هم پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به این دوتا زنجیره‌ای که داشتیم. خب دوستان به این صورت این قسمت پایه کوتاه ها رو ادامه دادم. به زنجیره ها که رسیدیم روی هر کدوم از این زنجیره ها هم یک پایه کوتاه می بافیم. روی دو تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه بافت می زنیم. به این صورت پایه بعدی رو هم، این دوتا پایه متوسطا بودن، پایه بعدی رو هم یک پایه کوتاه بافتم. روی پایه بعدیش حالا یک پایه بست میزنم، دو زنجیره میزنم و از روی پایه بعد شروع به بافت پایه متوسط میکنم. یک، دو، سه، چهار، ادامه میدم. 12 تا پایه متوسط میبافم. به این صورت 12 تا پایه متوسط رو که بافتیم در ادامه دو زنجیره میزنیم. بعد از دو زنجیره روی پایه بعدی یک پایه بست میبافیم. روی دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و حالا رسیدیم به این دو تا زنجیره های گوشه بافتم که روی هر کدوم یک پایه کوتاه می بافیم و بافت پای کوتاه ها رو از کنار کار ادامه میدیم. روی هر پایه، اولش خود سفته، روی هر پایه یک پایه کوتاه به این شکل بافت میزنیم. خب بافت پای کوتاه ها رو ادامه میدیم تا میایم این قسمت که روی دوتا زنجیره دوتا کوتاه بافته بودیم تا روی کوتاه دوم، یعنی روی کوتاه دوم که روی زنجیره دوم توی رج عقب بافته شده بود ادامه میدیم و کوتاه میبافیم. به این صورت ببینید الان روی اون دوتا کوتاهی که روی زنجیره ها بود رسیدم. روی کوتاه دومش میام یک پایه بست میزنم و به این صورت اینجا میام نخ رو کاتش میکنم. به این صورت حالا برای اینکه کار تمیزتری داشته باشم میام روی پایه بعدی، میتونید کار رو با سوزن انجام بدید. نخ میگیرم، یک پایه‌اش رو رها کردم، روی پایه دومش اومدم این کار رو انجام دادم و از پشت باف به این صورت نخ رو میکشیم میبریم پشت باف و به این صورت ببینید یه کار تمیزی اینجا داریم. اضافه نخ رو هم به همون صورت لابلای بافتمون میچرخونیم و تمیزکاری بافت رو به این شکل انجام میدیم. ببینید دوستان این بدنه اصلی بلوطمون هست، خود کار اصلی بلوط هست. حالا میریم برای ادامه بافتمون. خب دوستان حالا در ادامه بافتمون ما میخوایم قسمت این تاج بلوط رو ببافیم، این در پوش بلوط رو در واقع بافت بزنیم. برای این کار من اومدم 26 تا زنجیره زدم اینجا و از زنجیره اول که رها میشه از روی زنجیره دوم باز هم کار رو به پشت میچرخونیم، لوپ سوم کار رو پیدا میکنیم و روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم روی لوپ سوم. به این صورت یک زنجیره اول هم که رها شده. در نهایت در آخر این رج ما باید 25 پایه کوتاه رو داشته باشیم. به این صورت خب
روی لوپ سوم هر پایه یک کوتاه تا آخر رج 25 پایه کوتاه. خب به این صورت دوستان ما 25 تا پایه کوتاه حالا بافتیم. برای رج دوم یک زنجیره اینجا میزنم و کار رو میچرخونم به پشت. حالا روی هر کدوم از پایه ها از روی اولین پایه یه نکته ای رو یادم رفت دوستان بهتون بگم. برای قسمت تاج بلوط من اومدم قلاب سایز 3.5 استفاده کردم، یه درجه کوچیکتر از سایز قبلی گرفتم. خب بهتر هست که این کار رو انجام بدید. پس میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و در نهایت تا پایان رج همون 25 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشم. به این صورت پایه کوتاه رو که بافتم 25 پایه کوتاه دارم. برای شروع رج سوم یک زنجیره کار رو میچرخونم، از روی اولین پایه شروع به بافت کوتاه میکنم، الگو رو یک بار دیگه تکرار میکنم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه به این صورت میبافم تا به آخر رج برسم. خب به این صورت 25 تا پایه کوتاه همچنان بافتیم. برای شروع رج چهارم یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. اینجا میخوایم الگوی کارمون رو اجرا کنیم. میام روی اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم، 2 بار نخ روی قلاب. میخوایم پایه دوبل برجسته از رو ببافیم. دور اولین پایه کوتاهی که توی رج اول بافتیم، بافت روی برجسته ها روی رج اول انجام میشه. دور اولین پایه رو میگیریم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافیم. ادامه میدم 2 بار نخ روی قلاب. حالا توی همون رج اول بعد از این برجسته‌ای که بافتیم 3 تا پایه رها میکنیم. 1 2 3 رها. روی پایه بعدیش دور پایه کوتاه رو میگیریم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافیم. حالا میایم پشت بافت توی رج 4 که داشتیم بافت میزدیم 2 تا پایه رها میشه، 1 2 رها میشه و از پایه بعدیش میام 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. به این صورت حالا میام روی رج اول این پایه‌ای که دوبل برجسته دوم رو بافتم میام پایه بعدیش یک پایه دوبل برجسته از رو دیگه میبافم. خب به این صورت و روی همون رج اول 3 پایه رها میشه. 1 2 3 پایه رها. روی پایه بعدیش دور پایه کوتاه به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل. این الگو رو دیگه باید دوستان تکرارش کنیم. میام پشت بافتمون توی رج 2 تا پایه رها میشه، از روی پایه بعدیش 3 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3 و ادامه میدیم. همون جایی که دوبل برجسته آخر رو بافتیم پایه کناریش یک دوبل برجسته از رو دیگه میبافیم. 1 2 3 پایه رها. دور پایه بعدیش یک دوبل برجسته از رو میبافیم. یه پترن زیبایی است که میتونه برای انواع بافتا به کار بره دوستان. و 2 پایه رها میشه، از پایه بعدی 3 پایه کوتاه میبافیم و به همین صورت بله درسته، بله 1 2 پایه رها 3 پایه کوتاه. خب فکر کردم که اشتباه رها کردم. خب به این صورت هست شکل کار. اون رو ادامه میدیم تا پایان رج. خب به این صورت دوستان ببینید ما تا به آخر بافتیم. بعد از این برجسته از روی که بافتم حالا اینجا باید 3 تا پایه رها کنم. 1 2 3 رها. دور پایه کوتاه آخر میام یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم و پشت کار 2 تا پایه رو رها میکنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم
یک پایه کوتاه می بافم. 2 پایه رها، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. به این صورت این میشه شکل پترنمون در پایان رج 4. برای شروع رج 5 یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. این رج افزایشی کارمون هست. میایم روی اولین پایه 2 پایه کوتاه میبافیم یک جا و افزایش میدیم و از اون به بعد ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا به آخرین پایه برسم. به این صورت خب روی بقیه پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رج برسم. به این صورت روی هر پایه یک کوتاه بافتم، غیر از پایه اول که افزایش دادم و 2 تا بافتم. حالا به آخرین پایه که رسیدم باز هم افزایش میدم و 2 پایه کوتاه یک جا بافت میزنم و در پایان این رنج تعداد پایه های ما میشه 27 پایه کوتاه. یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. برای رج 6 و 7 کار به یک شکل بافته میشه. میایم از روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم روی هر پایه و در پایان رج ما 27 پایه کوتاه داریم. پس این میشه رج 6 که 27 پایه کوتاه داریم. زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. رج 7 یعنی همون 2 رج رو ما پایه کوتاه میبافیم و در نهایت در پایان رج 7 هم باید همچنان 27 پایه کوتاه داشته باشیم. خب به این صورت من 2 رج رو بافتم، رج 6 و 7 رو کامل کردم. حالا برای شروع رج 8 یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و میام روی اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم. حالا باز میخوایم بافت پایه برجسته ها رو داریم. کجا؟ روی پایه رج 5، درست روی پایه کوتاهی که روی این دوبل برجسته از رو بافته شده. خب به این صورت پس 2 بار نخ روی قلاب، روی پایه کوتاه توی رج 3 از این سمت هم حساب کنیم. به این صورت میاد جلو دور این پایه کوتاه یک پایه کوتاه برجسته از یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم و پشت بافتمون یک پایه رها میشه. از پایه بعدی میام 3 پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3. حالا 2 بار نخ. حالا در ادامه بافتمون 2 بار نخ میاد روی قلابمون. میام روی همین این الان برجسته از روی که روی این کوتاه بافتیم. حالا میام پایه بعدش درست پایه هستش که زیرش پایه برجسته بافته شده. خب دور پایه بعدیش، دور کوتاه بعدیش یک پایه دوبل برجسته از رو می بافم. حالا 3 پایه رها میشه توی رج 5. 3 پایه رها، پایه بعدیش ببینید کوتاهی هست که زیرش دوبل برجسته بافته شده. به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل می بافم. پایه پشت بافت 2 تا پایه رو میام رها میکنم، 1 2 پایه رها. از پایه بعدی 3 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو دیگه تکرار میکنم. پایه بعد از این پایه برجسته ای که بافتیم تو رج 5 یک پایه دوبل برجسته از رو میبافیم. این 3 پایه اینجا رها میشه. پایه بعدی پایه کوتاهی که زیرش برجسته بافته شده. باز میام اینجا یک دوبل برجسته از رو می بافم. پشت کار 2 پایه رها میشه و 3 پایه کوتاه بافت میزنم و به همین ترتیب این الگو رو به این شکل، ببینید شکل بافتمون هست. این الگو رو ادامه میدم تا به آخر برسم. به این شکل
رج که به پایان رسید، 3 تا پایه کوتاه آخر رو که بافتیم، حالا بعد از این برجسته که بافتیم درست کنارش رو میایم میگیریم، یک پایه دوبل برجسته از رو دیگه اینجا بافت میزنیم. پشت بافت حالا یک پایه رها میشه، روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافیم و به این صورت این شکل کار در پایان رج 8. حالا برای شروع رج 9 یک زنجیره کار رو به پشت میچرخونیم. میخوایم پایه ادغام ببافیم روی 2 تا پایه اول، یعنی رج رو کاهش بدیم. به این صورت که روی پایه اول وارد میشیم، نخ میگیریم، نمی بافیم. پایه بعدی یک نخ میگیریم، نمی بافیم. حالا 3 نخ داریم، همه رو با هم یکی میکنیم، یک در واقع ادغام کردیم پایه هامون رو. و از پایه بعدی میام روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. پس ابتدای بافت رو کاهش دادیم با ادغام پایه کوتاه. به این صورت روی هر پایه یک کوتاه میبافیم تا برسیم به 2 تا پایه آخر رج، قبل از اینکه پایه آخرش برسیم. خب به این صورت بافت پایه کوتاه ها رو ادامه دادم تا رسیدم آخر رج که 2 تا پایه باقی مونده. پس روی هر کدوم یک نخ میگیرم، یک کوتاه نیمه. بعدی هم به همین صورت همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه هم اینجا بافتم. در آخر رج 9 ما باید 25 تا پایه کوتاه داشته باشیم. برای شروع رج 10 یک زنجیره کار رو میچرخونیم پرو. باز هم رج کاهشی رو ادامه میدیم. 2 تا پایه اول هر کدوم یک کوتاه نیمه، یک خوشه ادغام میکنیم و ادامه میدیم. از پایه بعدی روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم به این صورت. اون رو ادامه میدیم تا به آخر این قسمت برسیم. به این صورت رج رو به پایان رسوندم. 2 تا پایه باقی مونده که روی این 2 تا هر کدوم یک کوتاه نیمه و به این صورت یکی میکنیم، یک خوشه میبافیم. در پایان رج 10 ما باید 23 تا پایه کوتاه داشته باشیم. حالا برای شروع رج 11 یک زنجیره کار رو میچرخونم. توی شروع رج 11 ابتدای رج ما پایه ادغام نداریم. شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به 2 تا دونه آخر بافتمون. به این صورت پایه کوتاه رو که بافتم، 2 تا پایه کوتاه باقی مونده. آخر رج 11 ما ادغام میکنیم. به این صورت یک کوتاه نیمه، پایه بعد یک کوتاه نیمه، یکی میکنیم. پس رج 11 ابتداش ادغام نداشتیم، فقط آخر رج رو ادغام کردیم و در پایان رج 11 ما 22 تا پایه کوتاه داریم. برای شروع رج 12 یک زنجیره کار رو میچرخونم. میام روی اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم. حالا باز میخوایم بافت برجسته از رو انجام بدیم. میایم روی رج 9 اینجا. رج 9 درست جایی هست که زیرش پایه کوتاه برجسته از رو بافته شده. 2 بار نخ روی قلاب میام این کوتاهی که اینجا داریم زیرش برجسته از رو بوده، دورش رو میگیرم، یک دوبل برجسته از رو اینجا میبافم. بله به این صورت. و از روی 3 تا پایه بعد توی رج 9 ببینید 1 2 3 رها میشه. میام روی پایه بعدیش باز میخوام 2 بار نخ روی قلاب، 3 پایه رها، پایه بعدیش میام یک دوبل برجسته از رو میبافیم و پشت بافتمون 2 تا پایه رها میشه. از پایه بعدی 3 پایه کوتاه میبافیم، 1 2 و 3.
این الگو رو ادامه میدم. پایه بعدی توی رژه 9 بعد از این دوبلی که بافتیم یک دوبل برجسته از رو به این صورت و 3 پایه رها میشه. پایه بعدیش باز هم یک دوبل برجسته از رو پشت بافت میایم 2 پایه رها میشه. 1 2 پایه رها، 3 پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدید. یعنی پایه بعدش رو هم حالا بگیرم توی رژه 9 یک پایه دوبل برجسته از رو به این شکل، 3 پایه رها، بعدیش یک دوبل برجسته از رو پشت بافت، 2 پایه رها. از پایه بعدی تکرار میکنیم 3 تا پایه کوتاه میبافیم. به این ترتیب ادامه میدیم. خب دوستان آخر اینجا رو براتون توضیح بدم. این رژ رو ما این قسمت ها رو 3 بار که تکرار کردیم، این دوبل برجسته از رو که بافتیم حالا باید 2 تا پایه رها کنیم، 3 تا کوتاه ببافیم دیگه، چون تعداد پایه هامون اندازه نیست یعنی کمه. 2 تا پایه که رها شد میایم 2 پایه کوتاه میبافیم. خب 2 پایه کوتاه که بافتیم توی رژه 9 پایه بعدیش یک دوبل برجسته از رو میبافیم. حالا میایم روی رژ، ببینید 2 تا پایه بیشتر باقی نمونده، پس یک پایه رها میشه. روی پایه آخرش یک پایه کوتاه میبافیم. این شکل بافتمون میشه در پایان رژه 12. حالا برای شروع رژه 13 یک زنجیره کار رو میچرخونیم به پشت. دوستان رژه 13 14 15 به این صورت بافته میشه که ابتدای رژ رو ما میایم ادغام انجام میدیم. این بله یک کوتاه رو یک زنجیره رو زدم، از روی اولین پایش یک نخ میگیرم، پایه بعدی یک نخ میگیرم و یکی میکنم و از پایه بعد ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به آخر رژم. خب به این صورت به آخر رژ که رسیدیم 2 تا پایه باقی مونده که روی هر کدوم یک پایه کوتاه نیمه یکی میکنم و یک خوشه میبافم، یک زنجیره میزنم، برمیگردم پشت کار. این الگو رو یعنی باید تکرار کنم. 2 تا پایه اول هر کدوم یک کوتاه نیمه یکی میکنم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. این رژه 14 هست. به آخر رژ که رسیدم میام ادغام انجام میدم. خب به این صورت 2 تا پایه آخر هر کدوم یک نخ میگیرم و یکی میکنم، یک زنجیره میزنم، برمیگردم پشت بافت. شروع رژه 15 2 تا پایه اول رو نخ میگیرم کوتاه نیمه یکی میکنم، یک خوشه و از پایه بعد ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها الگو رو تکرارش میکنم تا به آخر رژ برسم. به آخر رژ که رسیدم 2 تا پایه آخر رو هر کدوم یک کوتاه نیمه یکی میکنم و یک خوشه میبافم و به این صورت این رژ رو هم به پایان رسوندم. این پایان رژ 15 هممون بود. شکل بافتمون به این شکل است. و برای شروع رژه 16 یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، میام روی اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت میایم اینجا. حالا میخوایم پایه دوبل انجام بدیم. خب میخوایم پایه برجسته از رو ببافیم، ولی این دفعه دیگه نمیایم روی این 2 تا برجسته هایی که داریم میومدیم اینجا بافت میزدیم دیگه، ولی این دفعه میایم روی برجسته از کوتاهی که روی برجسته از روی دوم هست اینجا بافت رو شروع میکنیم. خب به این صورت 2 بار نخ روی قلاب، کوتاهی که روی دوبل دوم هست یک دوبل برجسته از رو میبافیم و 3 پایه رو رها میکنیم.
ببینید 1 2 3 پایه رها، بعدیش یک دوبل برجسته از رو. پشت بافت 2 تا پایه رها میشه، 3 پایه کوتاه میبافیم. این الگو رو ادامه میدیم. پایه بعدی تورج 15، یک دوبل برجسته از رو، کنم تورج 13 عذر میخوام و 3 پایه رها میشه. پایه بعدی یک دوبل برجسته از رو، پشت بافت 2 پایه رها میشه، 3 پایه کوتاه میبافم. پایه بعد یک دوبل برجسته از رو توی این رجه که برجسته ها رو میبافیم. 3 پایه رها، بعدی یک دوبل برجسته از رو، به این صورت 2 پایه رها میشه و روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. این میشه شکل بافتمون. بله، به این شکل این کار رو به اتمام رسوندیم. حالا اینجا میایم نخ رو کاتش میکنیم. به این صورت نخ رو میبریم پشت بافت و این نخهای اضافه رو تمیزکاریش رو انجام میدیم. خب دوستان، به این صورت کار تاج بلوطمون هم به پایان رسید. حالا ما میخوایم این کار رو روی بدنه اصلی بافتمون اون رو در واقع اتصال بدیم. اینجا احتیاج به چند تا مارکر داریم. ببینید دوستان، ما اینجا ببینید پایه بلندها رو بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 پایه بلند داریم. 2 تا زنجیره اینجا میشه 13 14، 2 زنجیره اینجا رو هم میشه 16 تا زنجیره. از زنجیره اول میام بهش مارکر میدم این قسمت، سمت دیگه بافت زنجیره دوم رو بهش میام مارکر میدم. حالا بالای این بافت ما هم 16 تا پایه کوتاه داریم. ببینید این 16 تا پایه کوتاه فیکس قرار میگیره روی این 16 تا اینجا بافته میشه. یه توضیح هم اینجا بهتون بدم. حالا از این قسمت که ما اولین زنجیره رو مارکر بهش دادیم میشماریم 12 پایه، میایم پایین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 روش مارکر میدیم. سمت دیگه بافت بعد از زنجیره دوم به همین صورت. ببینید زنجیره ها، بله زنجیره دوم بود. 12 تا پایه میشماریم، این سمت هم میایم پایین و مارکر میدیم. خب به این صورت 12 تا مارکر این وسط هم که همون 16 تا رو داریم. حالا کار رو میاریم، میخوایم اتصال رو انجام بدیم. یه خورده این قسمت کنار کار سبز رنگمون از اندازه اینجا پایه های این کار بیشتر هست. ما برای اینکه این رو بتونیم خوب روی کار ثابت نگه داریم مجبوریم که روی این بافت سبز رنگ 1 2 تا پایه یا 3 4 تا پایه رو رها کنیم و اتصال بدیم تا کارمون به اندازه در بیاد. خب به این صورت ببینید من روی اولین پایه کوتاه وارد میشم و میام اجازه بدید یهو بیام اینجا روی اولین پایه کوتاه قلاب رو وارد میکنم، روی بدنه بافت جایی که مارکر دارم وارد میشم، نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. میام قسمت بعدی رو میگیرم، این اضافه نخ رو میتونید توی کار بیارید. میارم و روی پایه بعدی به همین صورت نخ میگیرم، پایه کوتاه ادامه میدم، اون رو با پایه کوتاه در واقع کار رو اتصال میدم.
به این صورت. باید یه جوری اتصال بدیم که وقتی به پایان این بالا میرسیم، یعنی ابتدای 16 تا میرسیم، این فیکس اینجا قرار بگیره. ببینید انگاری که چند تا پایه دونه اضافه است. خب ولی ما یه جوری اون رو مجبوریم که بعضی کوتاه ها رو رها کنیم تا تعداد پایه هامون به اندازه در بیاد. خب به این صورت ببینید آخرین پایه این قسمت رو هم میگیرم و میام اینجا اتصال میدم. حالا میرسم به 16 تایی که این بالا دارم. 16 تا از روی اولین زنجیره حساب میشه، یعنی زنجیره ها هم برای من یک پایه حساب میشه. خب به این صورت روی اولین زنجیره کار سبز رنگ و این هم که اجازه بدید اینجا رو اتصال این کار رو روی این پایه آخر بدم. خب روی اولین پایه به این صورت وارد میشم و میام روی اولین زنجیره به این شکل یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی و زنجیره دوم یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی. حالا از روی پایه بعدی رو ما فقط میایم لوپ پشتی رو میگیریم بافت میزنیم به این صورت. لوپ پشتی بافت روی 16 تا پایه‌ای که داریم به همین صورت اتصال کار رو انجام میدیم. روی کار گندم کامل گرفته میشه کار زیر رو لوپ پشتی به این شکل ادامه میدیم اون رو. خب ببینید شکل بافت رو هم میتونیم بعداً قطعش کنیم. خب به این صورت ادامه میدید. این دونه آخر 16 تا میرسه به مارکر پایه‌ای که مارکر زدیم و از اون به بعد باز هم میایم بافت اتصال رو میدیم. دونه آخر این میرسه به جایی که مارکر زده بودیم به این شکل. همینجور که من بافتم. یه نکته ای رو اینجا یادم رفت بهتون بگم. از ابتدای 16 تا ببینید 1 2 3 4 5 6 7 اینجا 8 تا، بله 8 تا زنجیره که بافتیم، پای کوتاه رو که بافتیم. اگه بخواید یه تیکه گوشه بافت رو داشته باشید میتونید یه تعداد زنجیره بهش بدید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 یا 12 زنجیره اینطورا. باز میام همونجا یک پایه بست میزنم به این شکل. خب و از پایه بعدی بافت رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت این الگو رو کاملش میکنم. خب اینجا پس 8 تا زنجیری که زدیم این بندینک رو میبافیم و به همین صورت طبق چیزی که بافتیم این سمت رو هم میایم اتصال کار رو انجام میدیم. خب عزیزان به این ترتیب این کار بسیار زیبا و جذابمون به پایان رسید. امیدوارم که از این بافت زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. ممنون میشم که اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. و تا یه آموزش دیگه خدا نگهدارتون.